آقای آ جمع ب را نمایندگی نمی کند، اما مصمم است به تنهایی به جای اعضای جمع تصمیم بگیرد. آقای آ می داند که اگر گروه قابل توجهی از اعضا با او همکاری کنند، کنترل جمع کار ساده‌ای خواهد بود. اما اگر جمع دوستان آقای آ بسیار کوچک و انگشت شمار بوده و در مقابل به شمار اعضایی از جامعه که علاقه‌ای به تبعیت از آقای آ ندارند افزوده شود، چه خواهد شد؟ آقای آ برای جلوگیری از شکست میبایست با انسداد ارتباطات جلوی گردش آزاد اخبار و اطلاعات میان اعضای جمع را گرفته و در عین حال به این نگرانی و وحشت دامن زند که دوستان وفادار او همه جا حضور دائمی دارند. همه مکالمات و ارتباطات را شنیده و هیچ رویدادی از چشمان تیزبین ایشان پنهان نخواهد ماند. در این حالت شهروندان عادی از روی ترس و واهمه به دست خود حق آزادی بیانشان را واگذار کرده و گرفتار خودسانسوری خواهند شد. آقای آ اما در عمل برای کنترل کامل شهروندان با مشکلات مختلفی مواجه است. تعداد طرفداران او در مقایسه با جمعیت شهروندان بسیار اندک است. حتی در میان همین شهروندان اندک هم تنها جمع بسیار کوچکی صادقانه و از صمیم قلب به او پایبندند. طرفداران او روز به روز به ناراضیان می‌پیوندند. شهروندان ناراضی روز به روز به پیشرفت‌های تکنولوژیک مجهز می‌شوند. تنها چاره پیش روی آقای آ توسل به دروغ و خشونت و بزرگنمایی توانمندی‌های خود برای ارعاب شهروندان است. جمهوری اسلامی ایران همه توان مالی فنی خود را برای احداث دیوار بزرگ فیلترینگ و سرانجام تبدیل اینترنت آزاد به شبکه ملی یا اینترنت حلال به کار انداخته است. اما این حجم عظیم امکانات در برابر اراده شهروندان ناراضی ناکارآمد می‌نماید. هکرهای مرتبط با دولت جمهوری اسلامی ایران در فروردین 1390 سایت نمایندگی ایتالیایی یک شرکت بزرگ کامپیوتری را هک کردند. در شکل تئوریک، هک کننده این سایت می توانست برای تنها چند دقیقه امنیت کاربران ایرانی جیمیل و یاهو را به خطر بیاندازد. در فاصله چند دقیقه از آغاز حملات، عملاً تهدید رفع شده و خطر خاصی از ناحیه حملات دولتی کاربران ایرانی را تهدید نمی کرد. اما رسانه‌های دولتی ایران نظیر کیهان ماه‌ها از هک قهرمانانه گوگل و یاهو سخن گفتند. این گونه اخبار تنها برای ارعاب شهروندان ایرانی دنیای مجازی منتشر می‌شد. در ماه‌های پس از اعتراضات خرداد 1388، عوامل مرتبط با دولت ایران برای ماه‌ها مشغول ایجاد تشویش و دلهره میان معترضین ایرانی بودند. در فیسبوک و سایت‌های اشتراک لینک فارسی زبان روزانه چند ده لینک نگران کننده با مواردی نظیر سپاه به همه محتویات تلفن همراه شما دسترسی دارد. هر آنچه کنار تلفن همراه هرچند خاموش میگویید ضبط و تحلیل می‌شود منتشر می‌شد. پس از موفقیت صدها هزار کاربر ایرانی در استفاده از VPN ها برای گذر از برنامه چند میلیارد دلاری فیلتر جمهوری اسلامی ایران، لینک هایی مبنی بر آلوده بودن VPN ها و اینکه VPN اساساً برای شناسایی مخالفان حکومت طراحی شده در مقیاسی وسیع میان کاربران ایرانی منتشر شد. کارزار دولت جمهوری اسلامی ایران و دولت‌های سرکوبگر در بزرگنمایی توانایی‌هایشان و اشراف 100% بر فعالیت مخالفان همچنان ادامه دارد. یک فعال مخالف و بازداشت شده در جریان تظاهرات 1388 میگوید اگر دولت ایران به محتوای ارتباطات دیجیتالی من دسترسی کامل داشت، دلیلی بر 8 هفته بازداشت و انفرادی و شکنجه برای دستیابی به پسورد جیمیل من وجود نداشت. درک واقع گرایانه از تهدیدات در دنیای دیجیتال ضامن امنیت شماست. خوشخیالی و بی‌توجهی به هشدارهای ایمنی همانقدر خطرناک است که مرعوب شدن و توهم حضور و کنترل نهادهای امنیتی در همه زوایای زندگی دیجیتال شما.
شناخت درست و واقع گرایانه از تهدیدها بدور از هر گونه افراط و تفریط نخستین قدم برای ارتقاء امنیت دیجیتال است. برای کسب اطلاع بیشتر از تهدیدهای واقعی در دنیای دیجیتال و همچنین جزئیات کمپین‌های تبلیغات روانی علیه کاربران اینترنت به بخش‌های سایت تواناتک مراجعه کنید و سوالات خود را در فروم تواناتک با کارشناسان مؤسسه توانا طرح نمایید.